درود بیپایان به ایران، درود بیپایان همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 24 آپریل 2025 میلادی برابر با 4 اردیبهشت 2584 شاهنشاهی کوروشی و این هم 55مین گزارش آپوزیتیه که تقدیم حضورتون میکنم. مطالب زیادی رو گردآوری کردم برای این برنامه، امیدوارم چیزی جا نیفته و بتونم همه رو تقدیمتون بکنم. به طور خلاصه میگم با کنفرانس مطبوعاتی دونالد ترامپ شروع میکنیم. با این کنفرانس شروع میکنیم و بعد از این میریم به سراغ مطالب دیگه. یعنی بیشتر خب برنامه مربوط میشه به قسمت‌های مختلف همین کنفرانس مطبوعاتی که تصویرش رو میبینین الان اینجا و بعد از این هم میریم به سراغ چند تا گفتگو، چند تا ویدیوی دیگه، از جمله صحبت‌های آقای یعنی مصاحبه تاکر کارلسون با آقای کورت ولدون که من حالا میذارم براتون اسم و مشخصاتشو که خودتون هم برین حتما این مصاحبه رو اگه انگلیسی بلدین ببینین. مصاحبه بسیار مهمی بود، خیلی خیلی به نظر من مصاحبه مهمی است. مطالب خیلی مهمی عنوان شد توش و مربوط به ایران هم هست. بخش از قسمت شاید بگم بیشترش مربوط به ایران هست که حالا دو تا قسمتش من انتخاب کردم که پخش کنیم. یه سری هم به توییتر زدم امروز، دیدم که خب به طور کلی راجع به چه مسائلی صحبت میشه، به اونا هم اشاره میکنیم، از جمله مسئله خانم پنباندی و این آقای کشبتال که ناراضی هستن ازشون برای اینکه معتقدن که اونجوری که باید و شاید هنوز منعکس نکردن مطالب رو. و البته نامه این یک توییتی هم آقای عراقچی زده بود 2 روز پیش که البته هنوز هست روی صفحه توییترش و راجب تقریبا به نظر من نتیجه مذاکرات رو به نوعی تلویحاً بیان کرده. حالا من بیشتر راجبش صحبت میکنم بعد از این که به این مصاحبه دونالد ترامپ پرداختیم، برمیگردیم به این موضوع. شروع میکنم برنامه رو، یعنی مطالب رو شروع میکنیم با این برنامه‌ای که دونالد ترامپ داشت. در سمت چپ دونالد ترامپ چند تا از سربازهای قطع عضو که بهشون میگن وترن اینجا، یعنی مثلا جانبازها یا کسانی که قبلا توی جنگ بودن رو آورده بود اونجا و البته کسانی هستن که خب دست پاشون، حالا اینایی که اونجا نشستن پاهاشون از دست دادن، تو افغانستان از دست دادن، قطع عضو شدن. و اتفاقا ترامپ هم خودش مثل که در دور اول رفته بوده به بازدیدشون، یا اینجوری که من فهمیدم حتی قبل از ریاست جمهوریش هم مثل که از این کارا میکرده و بیمارستان رفته اینها رو دیده و حالا اینا الان نظر حالشون بهتر شده و برگشتن. یعنی هم موقعی که آسیب دیده بودن رفته بود دیده بهشون و که تو بیمارستان بودن. حالا الان یه 10-15 سالی گذشته و حالا اومدم دعوتشون کرده به کاخ سفید. خیلی کار نمادین زیبایی بود این کاری که انجام داد، خیلی هم باشون خوشوبش میکنه، شوخی میکنه و در عین حال یعنی یک جلسه رسمی معموله که قبلا هم برگزار میشد با وزرای مختلف اونجا بودند. چند تا دستور رئیس جمهوری هم امضا کرد، چند تا قانون هم امضا کرد همونجا در حضور این جانبازان جنگ افغانستان و اونجا به هر حال یعنی میخوام بگم که خیلی بهشون خیلی احترام گذاشت. کمتر رئیس جمهوری، حداقل من یادم نمیاد که مثلا رئیس جمهورهای قبلی هم همچین کاری کرده باشن. خیلی کار تاثیرپذیری هست، خیلی باعث میشه که محبوبیتش در اون اقشار جامعه در بین ارتشی ها و نظامی ها خیلی بیشتر میشه به خاطر همین کاری که میکنه و کار قشنگی هم بود، کار جالبی بود ازش. و ببینید اینی که ترامپ داره این کارها رو انجام میده و انقدر مثلا باعث میشه که محبوب بشه بین مثلا اقشار مختلف. شما یادتون باشه که مسلمانان میشیگان، که میشیگان بیشترین جمعیت مسلمانانی که در آمریکا هستن فکر میکنم در میشیگان هست و اونجا اومدن از دونالد ترامپ حمایت کردن، ایندورسش کردن. خیلی خیلی مسئله مهمی بود، در صورتی که هم فکر میکنن که
مسلمان‌ها به خاطر اون ایلهان عمر و اینا طرف دموکرات‌ها باشن، ولی اومدم به طرف ترامپ. گفتم ترامپ به نظر من فراجناحی و فراحزبی هست جریانش، برای همین اسمش گذاشتم ماگا یا همون Make America Great Again و این به خاطر همین کارهایی که انجام داده. به هر حال می‌بینید که داره اون قوانین رو الان امضا میکنه و در حضور همین به اصطلاح جانبازها و بعد سوالات خبرنگاران شروع شد. بعد از اینکه یه مسئله که انداخت به خبرنگارا، حالا من دیگه وارد جزئیاتش نمیشم، گفتش که مهمترین ما الان این گفت توی این ما خب خیلی موفقیت زیادی به دست آوردیم تو همین سه ماه خورده و مهمترین آدما الان توی این اتاق وایسن از نظر کارایی که در آمریکا دارن، البته به غیر از این خبرنگاران رسانه. گفت نه میدیا نه، ولی بقیه آدمایی که اینجا تو این اتاق هستن مهمترین آدمای آمریکا هستن، کسانی که دارن کار انجام میدن هستن، که وزراش هستن. قوانینی که امضا کرد بیشتر مربوط بود به آموزش. وزیر آموزش هم اونجا بود که خانم هست وزیر آموزش و خیلی هم از عملکردش ابراز رضایت کرد خود ترامپ و میدونید خب یه تغییرات خیلی انقلابی داره میشه در سیستم آموزش آمریکا. حالا بعضی هم مخالفن، بعضی هم موافق هستن، در حال دارن با قدرت اون کارا رو انجام میدن و این قوانینی هم که امضا شد مربوط بود به همون مسئله آموزشی که یه بخشش هم مربوط میشد به حتی یعنی آموزش تا آموزش عالی کلن تا مثلا دانشگاه ها و اینا مربوط میشد. چند تا از قوانین هم مربوط به اون چیزا میشد. بعد رفتن سراغ سوالاتی که ازش شد راجع به بذارید من ببینم که اینا رو من آماده کردم. بله سوالاتی که ازش شد. حالا بذارید من تیکای دیگه این تصویر هست نداره. سوالات دیگه که ازش سوالات دیگه که ازش شد راجع به تعرفه چین بود. اینجا در ضمن یه سری کادو داد به این جانبازها، همین چیزایی که داریم میبینین میده. من هر چی سرچ کردم تو اینترنت تصویرشو ندیدم. بهش میگن سکه های مخصوص مثل یادگاریه دیگه. اینا به هر حال خیلی تاریخی بود این کار که اینا اومدن تو کاخ سفید، بهشون یه یادگاری هم داد و به نظر من کار جالبی بود این کارشم. به هر حال سوالات از تعرفه های چین شروع شد که گفتن که خب الان شما داری روی چین تعرفه میذاری. فکر میکنم که بذاری من اینم بذارم. فکر میکنم که امیدوارم صداشو گذاشته باشم براتون، این تیکر رو با هم دیگه بشنویم و بعد فکر میکنم گذاشتم. این تیکر رو با هم بشنویم. We're here. Thank you so much for defending us. And then I wanted to ask you, Mr. President, because you said you want to bring the tariffs on China down soon. How soon do you want to bring the tariffs on Chinese goods down? Well, that depends on them. We have a situation where we have a very, very great place. It's called the United States of America, and it's been ripped off for years and years. These people know it. We talked about it before you came in. We've been ripped off by every country in the world. خب ازش پرسیدن که خب کی شما گفتی که این تعرفه های چین رو میخوای بیاری پایین، چون میدونی الان مثلا بوده 145% تعرفه شده، چون اونا مثلا اومدن تلافی کنن یه ذره تعرفه گذاشتن رو آمریکا، 2 مرتبه تعرفه ها رو برد بالاتر. البته یه استثنای قائل شد راجع به چیزای الکترونیکی که خب میدونی بخش بزرگی هست. و اینجا یه سری صحبت جالبی کرد ترامپ و گفتش که ببین چین سالی 1.1 تریلیون دلار به آمریکا صادرات داره و ما خیلی کمتر از اینا صادرات داریم، شاید 5% این هم نیست صادرات ما به اونجا. بنابراین تعرفه‌ای که آمریکا روی چین میذاره خیلی بیشتر به اقتصاد اونها از صدمه میزنه و اونها مجبورن که حرف گوش بدن به قولی. و گفتش که ما هم تعرفه عادلانه میخوایم بذاریم
نه، ولی این که قبلا تعرفه‌ای نبوده، اصلا قبل از دوره اول ترامپ کلا تعرفه در حد 200% بوده و این هم باز یکی از همون تریک‌های یا حقه‌های دیپ استیت یا دولت در سایه هست برای اینکه سرمایه‌ها و شغل‌ها را از آمریکا بردن به چین به خاطر کارگر ارزون و اونجا هم صدای اون کارگرها به جایی نمیرسید چون دیکتاتوری بود، کمونیست بود و با آمریکا هم یعنی از اواخر دوره نیکسون تقریبا این کار استارتش زده شد. خب نیکسون که گذاشتن کنار، اون چیزی که نیکسون تو ذهنش بود انجام نشد و رئیس جمهورهای ضعیف بعدی که اومدن سر کار هیچ کدوم نتونستن که برای آمریکا حقوقی قائل بشن در این زمینه. در نتیجه تمام این کمپانی‌ها که رفت توی چین شروع کردن از اون شرایط سختی که رو جامعه چین حاکم بود و باعث شده بود که فقر باشه و چینی‌ها حاضر باشن با کمترین درآمد برن کار کنن و حقوقی هم بهشون داده نشن وقتی که شکمشون سیر میشه، سرپناهی داشته باشن، خوشحالم باشن. از این شرایط استفاده کردن و تونستن به قولی اجناس اونجا تولید کردن. در حقیقت کار و سرمایه از آمریکا رفت توی چین و اونجا که تولید شد دو مرتبه برگشتون اجناس آوردن ولی تو آمریکا فروختن. چرا؟ چون بازار خرید آمریکا قوی، مردم آمریکا مردمی هستن که میتونن توانایی خرید دارن به خاطر اینکه حقوقشون مثلا بالاتر هست و میتونن به هر حال این بازار، یعنی اونا میتونن 1 تریلیون دلار به اینا جنس بفروشن، این وسط هم یک عالمه سود میبرن. کمپانی‌های مختلف از کمپانی‌های پوشاک تا لوازم الکترونیکی و چیزهای مختلف، یعنی تقریبا بیشتر جاب‌ها یعنی مثلا تقریبا تو آمریکا فکر کنم الان کسی پوشاک تولید نمیکنه، همه چی رفته توی چین به خاطر اینکه نمیصرفه. خب در نتیجه تمام کسانی که تو کار پارچه بودن، خیاط بودن، طراح بودن، اینا همه رفتن کاراشون از دست دادن یا اینکه اگرم چیزی طراحی میکنن میبرن تو چین تولید میکنن. در نتیجه اون نیروی کارگری که در آمریکا این کارا رو انجام میداد بیکار موند، حالا بعد رفتن کارهای دیگه دارن میکنن و خلاصه اینو راجع به این صحبت که گفتش که از کشور ما سوء استفاده شده. یعنی میخوام بگم که این که میگه کشور ما سوء استفاده شده یعنی چی؟ و گفتش که از کشور ما سوء استفاده شده و ما میاریم تعرفه ها رو پایین، داریم صحبت میکنیم به توافق برسیم، تعرفه هم عادلانه خواهد بود. در ضمن دو تا مسئله جالب بود فکر کنم تو برنامه قبلی هم گفتش که خب چین فنتانول یه ماده مخدر جدید هست ظاهرا که خیلی هم وحشتناکه که آدما رو میکشه، یه چیزی مثل همون شیشه است مثلا. یعنی میخوام بگم از نظر اثر مخربی که رو آدم داره، نه اینکه حالا عین کاری که شیشه میکنه با مغز و روان، نه شاید یه تاثیر دیگه ای داره. به هر حال فنتانول فقط در چین تولید میشه و این در نتیجه و خیلی هم با آمریکا میاد گفت حدود 200,000 نفر 200,000 آمریکایی هر سال توی چین توی آمریکا کشته جونشون از دست میدن به خاطر مصرف همین مواد مخدر که داره در چین تولید میشه و به خاطر همین چین رو جریمه کرده، 2 تا 10% روی مالیات روی همین تعرفه هاشون اضافه کرده، یعنی 20%ش به خاطر اینی که فنتانل اونجا تولید میشه و بخش از این فنتانل میاد به مکزیک و کانادا و از کانادا و مکزیک وارد آمریکا میشه. به همین دلیل کانادا و مکزیک هم هر کدوم 25% جریمهشون کرده برای اینکه داره فنتانل از اون کشورها میاد، یعنی پیدا کردن که مثلا داشته میومده پیدا کردن گرفتن یا 25% دیگه تعرفه هاشون. یعنی دولت کانادا باید حواسش رو جمع کنه که از کشورش فنتانول نیاد به آمریکا یا به هر جای دیگه. به هر حال آمریکا گفته اگه از اینجا ما پیدا کنیم 25% جریمه کل کالاهایی که از کانادا میخواد وارد آمریکا بشه 25%، یعنی در نتیجه تمام تولید کنندگان میرن یقه دولت رو میگیرن که آقا چرا همچین اتفاقی میفته، مامورای گمرک رو بیشتر کنین، مواظبت‌ها رو بیشتر کنین که نره. خب این به نفع مردم آمریکاست و به نفع مردم کانادا هم هست در ضمن. به هر حال این فنتانلی که وارد کانادا میشه بخشش هم همونجا مصرف میشه و
در مورد مکزیک هم همینطور، اونا هم باز 25% جریمه شدن. به خاطر میخوام میگم اینا کارهای به نظر من خیلی کارهای جالبیه، هیچ رئیس جمهوری قبلا نکرده بود این همچین کارهایی در آمریکا. و بعد اشاره کرد به اینکه تعرفه ها در آمریکا 1800 بین 1872 یعنی بعد از جنگ داخلی تا 1892 آمریکا از راه تعرفه ها ثروتمندترین کشور دنیا شده بوده و 1887 انقدر پول از راه تعرفه به دست آورده بودن که یک دیپارتمنت جداگانه درست کردن که این پول اضافه رو چجوری خرج کنن و برای چه چیزایی خرج کنن. ولی خب بعداً اومدن این تعرفه‌ها رو یواش یواش برداشتن و کم کردن و برای اینکه دولت رو بدهکار کنن. ببینید من قبلا هم تو برنامه‌های لایو های چند تا اشاره کردم به اینکه لینکلن چیکار کرد توی آمریکا و اصلا چرا این جنگ شمال جنوب درست شد. اینا قبلا هم راجبش صحبت کردم. خیلی خلاصه بهتون میگم، میخواستن، چون مسئله مهمیه باید یه اشاره بهش بکنم. ببینید جنگ استقلال آمریکا انجام شد به خاطر اینکه مالیات هایی که دولت انگلستان زیاد کرده بود قابل قبول نبود برای مردم آمریکا. گفتم ما برای چی باید به انگلستان مالیات بدیم انقدر؟ اصلا دلیل شروع جنگ استقلال همین بود و اومدن خلاصه 2-3 سال هم این جنگا طول کشید، فکر کنم 5 سال اینا طول کشید این جنگا تا بالاخره مستقل شدن، اعلامیه استقلال رو صادر کردن و کشور آمریکا، ایالات متحده آمریکا تشکیل شد و جدا شد کلا از انگلستان. ولی اومدن در قانون اساسیشون 2 مرتبه یه بندی گذاشتن که دولت هر وقت پول کم آورد بعد بره پول قرض کنه از بانک و یه بانکی هم درست کردن به اسم اولین بانک شمال آمریکا، The First Bank of North America، یه همچین اسمی داشت، یه اسم خیلی کلیه وی که از اون بانک بعد پول قرض میکرد و یکی از رئیس جمهور الان اسمش فکر کنم ادمز بود که اومد اون بانک رو تعطیل کرد. اتفاقا اونم ترورش کردن ولی ترورش ناموفق بود و 2 مرتبه بانک دوم رو باز کردن. باز 2 مرتبه رئیس جمهور ضعیفی سر کار اومد، بانک دوم خلاصه باز کردن و لینکلن از اول می‌خواست که اون بانک رو هم تعطیل کنه. برای همین بهش اعلام کردن که اگر بخوای این بانک رو تعطیل کنی جنگ را میفته توی آمریکا، جنگ داخلی. و بهونه این داستان بردهداری شد. بهونه بود، این مسئله وجود داشت ولی مسئله ای نبود که چند تا ایالت باشه به توافق نرسن و مجبور شن جنگ بکنن با هم دیگه. یعنی ایالت‌های شمالی با ایالت‌های جنوبی وارد جنگ شدن. حالا در جنوب به خاطر اینکه مزارع پنبه به طور مشخص خیلی زیاد بود، مزارع تنباکو، پنبه، مزارع مختلف کشاورزی زیاد بود و توی این مزارع کارگرها اکثرا برده‌ها بودن. برده‌هایی که بعد البته خورد و خوراکشون تامین میشد، سرپناه مناسب هم داشته باشن که بتونن بیان اونجا کار کنن. و جنگ شمال جنوب به خاطر بردهداری مثلا بهونه‌اش بردهداری بود ولی در حقیقت اصل قضیه این بود که می‌خواستن به لینکلن رو تحت فشار بذارن که اون بانک رو تعطیل نکنه. و خب جنگ هم یه کار خیلی هزینه زیادی میذاره و همیشه جنگ‌ها رو از تقریبا میتونم بگم 300 سال پیش به این طرف جنگ‌ها رو بانک‌ها پشتش هستن و باعث فقیر شدن دولت‌ها میشه. دولت‌ها مجبور میشن برن دولت پول کم میارن یا وضعیت داخلی کشورشون به هم میریزه و مستعد میشه برای راه انداختن انقلاب‌ها، یا اینکه مجبور میشن برن از یه بانک پول بگیرن. وقتی هم از بانک پول قرض میکنن بعد با بهره اون پول رو پس بدن و اینجوری میشه که دولت‌ها بدهکار میشن به بانک‌ها و دولت‌ها از کجا این پول میارن؟ مالیات رو زیاد میکنن یا بلند میشن میرن توی کشورهای دیگه دزدی میکنن، مثل تمام بلایی که سر آفریقا آوردن، میرن اونجا دزدی میکنن تا این پول در بیارن. و در حقیقت این پول‌ها مثلا فرض کنین پول‌هایی که طلایی که از آفریقای جنوبی در طی مثلا 100 سال استخراج شد و به انگلستان مثلا صادر شد، یعنی کمپانی‌های انگلیسی رفتن از اونجا
اون طلایی که بردن اگه قرار بود به مردم انگلستان برسه باید هم در پنجره خونه‌های مردم طلا باشه، در صورتی که مردم انگلستان داشتن در فقر زندگی میکردن بر اساس شواهد تاریخی، در فقر شدید زندگی میکردن. اون کتاب چارلز دیکنز، کتاب فکر کنم که توی الیور تویست مثلا یه نمونه از میخوام بگم که سطح فقر و بدبختی مردم توی مثلا سالهای 1900 و اینا چجوری بود، در صورتی که یعنی 10 تن یا 100 تن داشتن هر سال از آفریقا طلا می آوردن توی آمریکا، توی انگلستان مثلا داشتن می‌دزدن، ولی این طلاها به مردم نمیرسه، به یه سری خانواده میرسه که اون خانواده ها با خانواده های سلطنتی اروپا به طور مشخص در انگلستان با مثلا خانواده سلطنتی انگلستان تقسیم میکردن اینا. به مردم قرار نبود چیزی برسه و چیزی هم نرسید، برای همین مردم در فقر داشتن زندگی. یه سری خانواده داشتن زندگی خیلی سطح بالایی داشتن و اختلاف طبقاتی خیلی زیادی بود در اون زمان. به هر حال برگردیم به بحث خودمون و در ضمن لینکلن اومد پولی که برای جنگ میخواست رو برای اولین بار در تاریخ آمریکا، اولین و آخرین بار که گفتش که خیلی خب من این پول خودم چاپ میکنم. تنها رئیس جمهور آمریکاست که یعنی دولت آمریکا فقط در زمان لینکلنه که خودش پول چاپ میکنه و بهش گفتن که خب این پول پشتوانه نداره. گفت پشتوانش اینه که من مالیات رو با همین پول پس میگیرم و حقوقی که به سربازها و تمام کارخونه‌های اسلحه سازی میدم، پولی که میخوام بهشون بدم با همین پول میدم، مالیات هم با همین پول پس میگیرم. در نتیجه میشه پول رایج کشور و 500 میلیون دلار پول چاپ کرد لینکلن و اینجوری شد که تونست هزینه جنگو بده و بانکایی هم که داشتن اسلحه و سلاح میرسوندن به جنوبی‌ها دیدن که فایده نداره و یه دفعه جنوب به اسلحه موند و خلاصه جنگو باختن دیگه. یعنی در اینکه جنوب جنگو باخت برای اینکه در جنوب کارخونه اسلحه سازی اصلا وجود نداشت، تمام کارخونه‌ها در شمال بود و این تمام سلاح‌ها توپ و تفنگی که به جنوبی‌ها میرسید از طریق اروپا میرسید بهشون و وقت یعنی بانک‌ها به در حقیقت داشتن پولشو میدادن که دولت آمریکا رو بدهکار کنن. در نمیشه در حقیقت اونجا بانک‌ها باختن جنگو به لینکلن، ولی بلافاصله بعد از جنگ لینکلن رو کشتن، ابراهام لینکلن رو کشتن و به اسم اینکه مثلا نژاد پرستا کشتنش، ولی هیچ وقت مشخص نشد که دقیقاً این آدم چجوری تونسته راه پیدا کنه به اون آمفی‌تئاتر و یعنی یه توطئه‌ای شد. دقیقاً قتل لینکلن یه توطئه بود که چون لینکلن می‌خواست بعد از اینکه جنگ تموم شد بره سراغ این بانک‌ها، بره سراغ صاحبان این بانک‌ها و حسابی گوشمالیشون بده. به هر حال اینو خواستم واقعا به عنوان پیش زمینه بهتون میگم که این ماجرا از کجا در میاد این داستان، به خاطر اینکه الان مسئله‌ای که راجبه یعنی همون داستان دیپ استیت یا دولت پنهان یه جنگ قدیمیه در آمریکا و این چیزی که الان مثلا راجب چین هست، راجب این تعرفه‌ها باز ربط داره به همون دیپ استیت که یه شکل دیگه بشه. یعنی اون بانک‌ها تمام اون کمپانی‌های بزرگ رو سهام اصلیشون مال همین بانک‌هاست و سیستم رو یه جوری ساختن که همه به اینا یعنی همه مجبورن توی همین سیستم بیزنس بکنن، تجارت بکنن، پول در بیارن، پول خرج بکنن و اگه بخوان از این سیستم برن بیرون ورشکست میشن، از بین میرن، نابود میشن. بنابراین باید توی همین سیستم بازی کنن. حالا قانون میخواد حق مردم رو بگیره، مردم عادی رو، مردم معمولی رو، و این رو خب توی این قانون هم یه سری قوانینی، یه سری راههایی وجود داره که چجوری قدرت به مردم برسه. این دموکراسی مهمترین مسئله‌ش همینه، یعنی حکومت مردم بر مردم، یعنی یک نفر از مردم میتونه صاحب قدرت بشه، اما بعد این خیلی دقیق مشخص بشه، به خاطر اینکه یه دفعه یه کسی هم مثل کارتر هم از مردم میاد بالا و میره قشنگ میشه نوکر کامل بسیاری از رئیس جمهورهای آمریکا. خیلی هاشون اینجا نمیخوام یکی اسم ببرم مثالاشو، ولی زیاده که رئیس جمهور که هیچی، یعنی از سناتور و کانگرسمن و اینا خیلی از اینا خریداری میشن به کمک کمپانی‌ها، به کمک در حقیقت از ریشه همون بانک هاست و میان دقیقاً قوانینی میگذرونن که به نفع اونا تمام بشه. یعنی میخوام بگم که در دموکراسی بعد
خیلی خیلی مواظب بود که قوانین چجوری نوشته میشه که دقیقاً چه کسایی چجوری ارزیابی میشن که برن تو نقاط قدرت بشینن. بگذاریم، خیلی طولانی شد این قسمت، مطالب زیاده، بعد کوتاه‌تر میگفتم مستقیم، ولی به نظرم مهم هست به خاطر ادامه مطالبی که میخوام بگم. به هر حال بگذاریم بریم سراغ اینکه در ضمن آماری هم گفت راجع به اینکه اپرووال ریت، یعنی اون ریتی که مردم تایید میکنن رئیس جمهور آمریکا رو، بی سابقه، به شکل بی سابقه بالا رفته، بالا بوده آخرین آماری که گرفتن و حدود 92% بوده اپرووال ریتش که خیلی بی سابقه است بعد از 3-4 ماه. یعنی رضایت عمومی مردم از دولت ترامپ 92% طبق آماری که اونجا بیان کرد. و بعد هم راجع به جنگ اوکراین پرسیدن، گفت ببینید هفته‌ای 5000 سرباز روس و اوکراینی اونجا دارن کشته میشن و من میخوام جلوی اینو بگیرم. هر جور من به عنوان رئیس جمهور آمریکا میبینم، میگم که خب شاید بتونم جلوی اینو بگیرم. در ضمن یادتون باشه که همسر فعلی دونالد ترامپ خانم ملانیا اوکراینی اصله، یعنی اهل اوکراین هست. بنابراین طبیعیه که دونالد ترامپ از فجایعی که در اوکراین داره رقم میخوره با خبر بشه، بیشتر از یه رئیس جمهور معمولی با خبر بشه. یعنی منابع خودشو داره به قولی در داخل اوکراین و واقعا دردآوره براش که میبینه این همه آدم دارن کشته میشن و گفتش که اینا آدم هستن، انسان هستن، باید جلوی این کشت و کشتار گرفته بشه. و در ادامه ازش پرسیدن راجع به دیدارش با پوتین، گفتن که آیا قراره پوتین رو ببینیم. اینو این یکدیگر با هم دیگه بشنویم و بعد برگردیم به ادامه صحبت‌ها. We would have never had this problem. You would have never had that war if I were president. I guarantee you that. And for 4 years you didn't have it. Are you going to meet with Vladimir Putin? Please. Are you going to meet with Vladimir Putin? I will be meeting in with Saudi Arabia? It's possible, but most likely not. I think we'll meet with him shortly thereafter. What is his خب گفتش که میبینی پوتین رو؟ گفتش که نه. گفتش که آره میبینمش. گفتش که تو عربستان؟ گفتش که احتمالا نه، شاید، ولی خیلی کوتاه بعد از اون میبینمش. راجع به عربستان هم الان مشخص شد که دونالد ترامپ 13 تا 17 می، یعنی حدود مثلا الان امروز 24 می، حدود مثلا 20 چند روز دیگه قراره بره، 13 میشه آره دیگه، میشه 20 روز دیگه قراره بره به عربستان و 3 روز هم قراره در عربستان بمونه و بعدم حالا شاید هم پوتین بیاد اونجا طبق این چیزی که الان گفت، شاید هم، ولی اگر هم نیاد یا اگر هم همچه قراری نذاشته باشه نتونن بذارن، به فاصله کوتاهی بعد از این سفرش به عربستان قراره که ببینه پوتین رو. و اینجا یه نکته‌ای داره این داستان 13 می. ببینید الان مذاکرات با جمهوری اسلامی در جریان هست. من فکر میکنم که قراره 13 می، یعنی اون تاریخی که ترامپ میره به عربستان، قراره به نتیجه برسه. نتیجه این مشخص بشه، یعنی یا جمهوری اسلامی قبول میکنه که سفارت آمریکا بود، یعنی به شرایط آمریکا تن میده، یا اینکه تن نمیده. اگه تن نداد که یه جور دیگه برخورد میشه، همون داستان جنگ و اینجور چیزا هست احتمالاً که خیلی سریع اتفاق میفته. اگر هم تن بده که حل میشه، که من فکر میکنم تن داده هستن. حالا در ادامه همون قسمت نامه عراقچی اصلا ربط داره به همین قسمت و دیدار با پوتین هم به معنی اینه که ماجرای جنگ اوکراین خیلی نزدیک هست حل شدنش و به هر حال این هم یه مسئله مهمی بود به نظرم که رسانه ها بهش نپرداختن آنچنان. در مورد جنگ اوکراین گفتش که من فکر میکنم که با زلنسکی راحت‌تر به کنار میاییم، ولی الان تو این مذاکرات، چون میدونید اون مذاکرات هم در جریان هست
توی این مذاکرات معلوم شد که زلنسکی سخت‌تره. حالا چرا زلنسکی سخت‌تره؟ به خاطر اینکه زلنسکی آدم ضعیفتری، بیشتر تحت تاثیر همون دیپ استیت یا دولت سایه. دولت سایه فقط تو آمریکا نیست، دولت سایه در کل دنیاست. هم هر چی کشورها قدرتمندترن، دولت سایه نقش پررنگتری داره توشون. حتی در همین جمهوری اسلامی هم، یعنی خامنه ای هم گوش به فرمان همون دولت سایه که داره دنیا رو میچرخونه است. برای همینه که نماینده اینا به اون دیدار که در سوئیس هر سال برگزار میشه، ورلد ترید، سازمان تجارت جهانی دیگه، به اونجا دعوت میشن. همشون هستن. خاتمی رفته، نمیدونم احمدی نژاد رفته، این آقای روحانی چند دفعه رفته. این یه سرنخه در حقیقت. ولی خب برگردیم بریم تو تاریخ که اصلا جمهوری اسلامی چجوری به وجود اومده، دیگه سرتون درد نمیگیره با اون داستان. به هر حال اینم اشاره کرد بهش که روسیه آماده تره از اوکراین برای رسیدن به این قرارداد صلح. و راجع به دیدارش در عربستان هم که گذاشتم براتون. و بعد رسید به ماجرای فدرال ریزرو که این هم خیلی جالبه که تا حالا رئیس جمهورهای آمریکا هیچ وقت به این شکل راجع به فدرال ریزرو و رئیس فدرال ریزرو صحبت نمی‌کرد. این یکی‌گر هم بشنویم چون اینا تاریخی است. میخوام اینجا توی این برنامه با صدای خودش پخش بشه و بعد هم در ضمن خودم هم یه بار دیگه بهم یادآوری بشه که دقیقاً چی گفت اینجا که براتون ترجمه کنم. He's keeping rates too high. He historically has been late except when it came to Biden. He was recommended by a certain person that I'm not particularly happy with, but he will hopefully do the right thing. The right thing is to lower interest rates, so we'll see what happens. I think we're خب ببینید معمولا وقتی که تورم میره بالا، ریت حالا اینقدری که من میدونم، اینو باید یه متخصص، کسی که در زمینه اقتصاد تخصص داره بیاد کارشناسی دقیق بکنه. ولی اون چیزی که من خودم فهمیدم این هستش که وقتی که تورم میره بالا، نرخ بهره رو میبرن بالا تا بتونن تورم رو کنترل بکنن. یه فرمول اقتصادی داره. و وقتی که تورم میاد پایین، نرخ بهره رو میارن پایین که بشه چرخ اقتصاد و تولید بهتر بچرخه، چون اون به اصطلاح تولید کننده ها باید برن وام بگیرن و بهره کمتری بدن رو وام ها تا بتونن تولیدشون ارزونتر و بهتر برسونن به دست مردم. برای همین الان هم خب تورم اومده پایین، ولی نرخ بهره رو طبق اون فرمولای سنتی پایین نیورده رئیس فدرال ریزرو. و میدونید خب وقتی نرخ بهره رو میاره پایین، یعنی بعد نرخ بزرگترین بدهکار دنیا خود دولت آمریکاست. 30 و چند تریلیون دلار بدهی داره. بنابراین خب از اون پولی که بعد دولت آمریکا بده به فدرال ریزرو کم میشه و نیورده پایین. و گفتش که این به توصیه یه سری آدمای خاص در این پست قرار گرفته که من خیلی با اونا هپی نیستم، خیلی خوشحال نیستم از اونا، یا به قولی خیلی خوشم نمیاد ازشون. و اونا کیا هستن؟ همون خانواده‌ای هستن که یه بخششون صاحبان همون بانک مرکزی انگلستان هستن، مثل راسچایلد فامیلی، و یه بخششون هم، یه سریاشون هم که آمریکایی هم، مثل خانواده راکفلر، خانواده جی پی مورگان. حالا اوناشون که ما میشناسیم و حتی میتونم بهتون بگم که شاید مثلا خانواده بوش هم یعنی در اون تا اون اندازه بزرگ هستن که سهمی دارن تو این فدرال ریزرو. به هر حال یه همچین آدمایی انتخاب میکنن رئیس فدرال ریزرو رو و معرفی میکنن معمولا به رئیس جمهورها که رئیس جمهورها مجبورن قبول کنن و قبول کردن قبلا. ولی رئیس جمهورها نمیتونن عزلش کنن بزنن کنن، وگرنه دونالد ترامپ این رئیس فعلی رو عزل کرده و کنار گذاشته و خودش یه نفر رو مسئولش کرده، ولی نمیتونه. رئیس جمهور همچین قدرتی نداره. اون کسانی که فکر میگن این فدرال ریزرو مال دولته، نه آقا، یعنی نشون میده که فدرال ریزرو مال دولت آمریکا نیست، مال یه نهاد خصوصیه، کاملا خصوصیه و از دولت آمریکا بهره میگیره. و به هر حال اینو میگم یه کارشناس اقتصادی اگر
شبکه خوب من و تو یا رادیو این کوچه پوچه اگه بتونه یک کارشناس خوب اقتصادی پیدا کنن بیارن و بپرسن، شبکه ایران اینترنشنال، BBC فارسی، یک کارشناس اقتصادی بیارن و اینو به مردم توضیح بدن که خب چرا نرخ بهره رو الان این آقای رئیس فدرال رزرو پایین نمیاره. بگذاریم بریم به سراغ ادامه صحبت ها. چند تا مطلب دیگه بود که چون دیگه وقت برنامه خیلی گذشته نمیخوام با اونها بپردازم. مسئله همین کاهش تورم بود که یه سری آمار داد، مسئله تغییر نام چند تا تیم های فوتبال به اسم نژاد پرستی اومدن، مثلا اسم رد اسکین، تیم معروف فوتبال شهر واشنگتن اسمش رد اسکین، رد اسکین یعنی سرخپوست، آرمش هم سرخپوست بود و گفتن این نژاد پرستی و خیلی زشته باید اینو برداریم و کردن یه اسم بی‌مسمى گذاشتن روش. و حالا میخوام بهتون بگم این تیم رد اسکین بیشترین تیشرت و نمیدونم از این فنجونا و بهش میگم ماگزین ماگ ها و خلاصه چیزایی که آرم رد اسکین روش هست خیلی گرونتر، مثلا شما یا جرسی این لباس های فوتبالیست ها بیشترین فروش مال تیم رد اسکین بود که خب حالا الان این آرمر که عوض میکنن 2 مرتبه بعد برن از اول احتمالاً به یک کمپانی دیگه ای بدن بسازه، یعنی از دست اون قبلی ها اینجوری در بیارن و بدن به یه سری کمپانی جدیدتر که اونا واسهشون بسازن. من فکر میکنم یه ماجرای اقتصادی توشه، چون این آدمایی که انقدر راحت آدم‌ها رو به کشتن میدن و نابود میکنن دلشون برای مسئله نژاد پرستی نمیسوزه. تا اینا نژاد پرستن آدمایی روی زمینن، اون کسانی که این تصمیم‌ها رو دارن میگیرن نژاد پرستن. حالا باز نژاد پرست یه نژادی رو میپرسته که خیلی غلطه، ولی اینا خانواده خودشون رو فقط میپرستن، انقدر خودشون و خانواده خودشون دوست دارن و بقیه رو واقعا یه سری مورچه میبینن که مهم نیست از زندگی بقیه آدما، ربطی به نژاد و اینام نداره به نظر من. به هر حال بگذاریم. بعد مسئله بعدی راجع به ایلان ماسک از شایعه شده که ایلان ماسک میخواد کناره‌گیری کنه. البته ایلان ماسک گفته که قراره یه خورده کارشو کمتر بکنه تو دولت. خب ایلان ماسک یک کمپانی بزرگ، چند تا کمپانی بزرگ داره، استارلینک و تسلا و اینا، به هر حال یک عالمه کار، هم داستانی که اون راکت ها رو داره میفرسته به ماهوارهایی که میفرسته به فضا که مربوط میشه به اون پروژه استارلینکش یا پروژه مریخ رفتن و این حرفا، اینها پول یعنی کار داره. به آخر رئیس یه همچین جایی بعد یه نظارتی داشته باشه، وقت حالا کارو ایناشو گذاشت کنار و اومد اینجا کمک کرد. اما اومدن خیلی بهش حمله کردن، هم توی رسانه ها، هم اومدن اصلا به این دیلرشیپ ها یا اون نمایشگاه ماشین های تسلا حمله کردن و خیلی خسارت به بار آوردن که البته گفتم ما میریم یعنی دولت خیلی شدید دنبال اینو گرفته که اون خاطیان رو دستگیر کنه، ولی خب به هر حال صدمه است، یعنی باعث میشه که ارزش سهامش کم بشه، باعث میشه ضرر بخوره و این ضرر رو داره تحمل میکنه به خاطر اینکه داره یه کار خوب انجام میده، داره میره جلوی این فسادهای توی USAID و یا این پولهایی که به اسم سوشال سکیوریتی داشت خرج میشد و یعنی واقعا داشت فساد اتفاق میافتاد. یه سری آدم داشتن دزدی میکردن، از قدرتشون سوء استفاده میکردن، از ناتوانی و ناکارآمدی بخش از دولت آمریکا سوء استفاده میکردن برای اینکه میلیون ها دلار هر ماه ببرن خونه و اومده جلوی اونا اون کارا رو گرفته. خب برای همین هم بهش حمله شد. یعنی این حمله هایی واقعا مردم نیست. من فقط مثال واسهتون میزنم. ببینید زمانی که الکتریسیته اختراع شد و شروع کردن برق کشی، اون موقع راکفلر بیشترین فروشش موقع هنوز بنزین، یعنی ماشین انقدر اصلا نبود که بخوام بنزین بفروشن، اصلا بنزین تولید نمیشد، نفت چراغ بود، همون چیزی که ما بهش میگیم نفت سفید تو ایران بهش میگن کراسین. تولید اصلی پالایشگاه راکفلر نفت و بیشترین فروشش از نفت چراغ بود و خب وقتی الکتریسیته می اومد نفت چراغ خریدش کمتر میشد، طبیعیه دیگه، ضرر میکرد.
برای همین اومد یک سری آتش سوزی ساختگی درست کرد در سراسر آمریکا و به رسانه ها، به مجله ها، روزنامه پول داد که بگن که این برق خطرناکه، مردم بترسن و برق کشی نکنن خونه‌شو، همون چراغ نفتی ها رو استفاده کنن. حالا شما فکرشو بکن، چراغ نفتی یعنی خطرش کمتر از برق هست. میخوام بگم که بازی با افکار عمومی از چقدر قدمت داره. خیلی هم نیست، مثلا 100 سال پیشه، ولی 130 سال پیشه، ولی این کارها انجام شد. اینا تو تاریخه و این آدم‌ها آدمای نظرتنگی هستن، آدمایی هستن که برای پول درآوردن حاضرن همه کاری بکنن، هیچ اخلاقی ندارن. به هر حال اون موقع خب نتونست، خیلی تلاش زیادی کردن که این کارو بکنن. داستاناش از توی تاریخ که اول ادیسون یه ژنراتور برق مستقیم رو عرضه کرد، بعد تسلا آمد ژنراتور برق متناوب رو عرضه کرد و حالا چجوری اون پتنت دست تسلا در آوردن، جی پی مورگن و اینا، حالا بماند. و بعدم ادیسون برای اینکه بگه که اون برق مثلا متناوب خطرناکه، اومد صندلی الکتریکی رو اختراع که اختراع ادیسون بود که مثلا زندانیای محکوم به مرگ با صندلی الکتریکی بکشن، برای اینکه نشون بده برق متناوب خطرناکتر از برق مستقیمه. در صورتی که برق مستقیم خیلی هزینه برتر بود، به خاطر اینکه حالا دلایل فنی خودش داره، ولی برق متناوب که الان هم شد برق متناوب آخر سر. یعنی میخوام بگم که اینا واقعا هر بی اخلاقی که فکرش بکنین انجام میدن برای اینکه پول به دست بیارن. بگذاریم بریم به سراغ کانادا. باز یه صحبت جالبی کرد راجع به کانادا، این یکی‌گر هم من بشنویم و بعد ادامه میدیم برنامه رو. Considering the fact that most of the nation, 95% of Canada, what they do is they buy from us and they sell to us. If we didn't buy their oil, and we don't need their oil. We have more oil than anyone, but we don't need their oil. We don't need their lumber. We don't need their cars. We don't need anything. So I said, why are we doing this? Why are we spending $200 billion? It doesn't make sense. If we needed something that would... خب این خیلی مسئله مهمی به نظر من. ببین 95% از اقتصاد کانادا داره از آمریکا میخره و به آمریکا میفروشه. سالی 200 میلیارد دلار داره به آمریکا چیزایی میفروشه که خود آمریکا داره. نفت به آمریکا میفروشه که خود آمریکا داره. نمیدونم چوب به آمریکا میفروشه که خود آمریکا داره. ماشین، خودرو، اون اصلا خنده‌دارترش خودروهایی که اصلا آمریکایی هستن، کارخونهشو بردن اونجا. یه کارخونه مثلا برای جی ام یا برای فورد مثلا فرض کنید رفته یه کارخونه زده توی کانادا برای اینکه از یه سری از قوانین و مالیات‌های آمریکا فرار کنه، اونجا داره تولید میکنه. حالا برای یه سری کانادایی هم کار درست شده و برای اینکه این کشور هم بالاخره یه تولیدی داشته باشه و بعد اونو، یعنی اگه حالا یه ماشین کانادایی بود و تو کانادا مثلا مهندس کانادایی و اینا درست کرده بودن، باز میگفتیم خیلی خب ماشین کاناداییه. حالا مردم خودشون انتخاب میکنن، مثل ماشین آلمانی که تو آمریکا میخرن، خب ولی ماشین آمریکایی ببری تو کانادا تولید کنی بعد صادر کنی به آمریکا، دیگه خیلی مسخره است واقعا. که این 200 میلیارد دلار در سال یه بخشش همین چیزاست که قبلا تعرفه مالیاتی نداشته، تعرفه گمرکی نداشته، ولی الان گذاشته. گفته خیلی خب شما اگه اینجا خط کشیدین، مرز گذاشتین، خیلی خب پس اگه از اون ور مرز قوانین آمریکا در اون ور مرز کار نمیکنه، این ور مرز کار میکنه، خب پس جنسی هم که از اون ور میخوام بیارین این ور، بعد مالیاتشو بدیم که وارد آمریکا بشه دیگه، از مارکت، از بازار آمریکا استفاده کنه. این بود که ترودو بلند شد رفت دستبوسی که شاید ترامپ راضی بشه، ولی راضی نشد. برای این بود و گفتش که ما دلیلی نداری که به کانادا 200 میلیارد دلار بیزنس بدیم هر سال. چرا ما باید این کارو بکنیم؟ برمیگرده به همون ماجرای لینکلن، برمیگرده به همون داستان آمریکای مستقل یا آمریکای زیر نفوذ بانک‌های، یعنی اون خانواده‌های بانکدار و خانواده‌های سلطنتی اروپا. و کانادا مالیاتش میره به همون بانک‌ها، میره به همون بانک‌های انگلیسی میرسه. برای همین هم هستش که پولشون رو اونا چاپ میکنن و عکس شاه و ملکه اونا روی پولشون هست، روی پول کانادا هست. کانادا
استرالیا و اون نیوزلند. اینجوری اینه داستانشون. به هر حال گفتش که خیلی خب اگه قرار اقتصاد کانادا اینقدر به اقتصاد ما ثروتمنده، خب پس بیاد یه ایالت آمریکا بشه، بیاد مالیاتش هم به آمریکا بده. حالا نمیخواد یه ایالت آمریکا بشه، میخواد پرچم کانادا باشه، قانون خودش داشته باشه، ولی نمیشه که بیاد ما پولشو بده. این استقلال شما یه هزینه‌ای داره دیگه. خب خودتون برین اقتصادتون هم خودتون بچرخین. اگه چیزی هم می‌خوایم وارد آمریکا بکنین مالیاتشو بدین بیارین. به نظر من منطقی است این. و خلاصه این قسمت هم جالب بود. راجع به روسیه هم باز یه تیکه‌ای آماده کردم براتون که اینم با هم بشنویم. Over Crimea. Well, everything is good. Look, I just want to see the war end. I don't care. As long, if they're both happy, they both sign an agreement. I have no favorites. I don't want to have any favorites. I want to have a deal done. I want to save their lives. Now, with that being said, we're spending hundreds of billions of dollars through Biden. Biden should have never... خب گفتش که راجب این که این مثلا تسلط بر شبه جزیره کریمه مثلا به اوکراین برسه، به روسیه برسه، گفت خودش اومد من کنار بیم. من فقط میخوام جنگ تموم شه، این همه آدم کشته نشه و یه جنگ بیخودی شروع شد. ما 300 میلیارد دلار آمریکا اونجا به اصطلاح کمک کرد به اوکراین و این پول بیخودی دود شد رفت هوا دیگه. سودش هم رسید به کمپانی. حالا اون رابرت کندی یه سری برنامه درست کرد که چجوری بلک راک و اینا رفتن اونجا قرارداد امضا کردن برای اینکه زمین‌های اوکراین رو بگیرن و اینکه ترامپ یه دیلی هم امضا کرد به اوکراین. به نظر من برای این بود که اون دستی که اون انداخته بودن روی اوکراین و منابع طبیعی اوکراین رو بردارن و حداقل با آمریکا باشه، با دولت آمریکا باشه که اونا دیگه زمان بندی داره، مشخص هست و دولت اوکراین هم راحت‌تر میتونه، به نظر من عادلانه تر هست تا دیلی که یک کمپانی بره ببنده. و یکی از مسائلی هم که توی این کنفرانس مطبوعاتی مطرح کرد، حالا اون تیکر من آماده نکردم براتون، ولی یکی دیگه از مسائل که خیلی به نظر من جالب بود این بود که میگفتش که ما گرونترین پروژه‌ای که دولت آمریکا انجام داده کانال پاناما بوده. 1.5 میلیارد دلار، 1.5 میلیارد دلار مثلا خرج شده. 1 میلیارد دلار رو اون موقع فکر میکنم خرج شده که صدها میلیارد دلار الان ارزشش هست و این رو زمان کارتر واگذار کردن به خود پاناما. حالا پاناما یه دولت ضعیف دست نشانده‌ای، همیشه دولتی نیست اصلا. پاناما رو هم تجزیه کردن، فکر میکنم از کلمبیا جداش کردن، از یکی دیگه از این کشورهای آمریکای جنوبی جداش کردن برای اینکه اون منطقه حساسی بود. اون کردنش مثلا استقلال پاناما شد برای اینکه راحت‌تر بتونن نفوذ داشته باشن. این تجزیه ها و استقلال طلبی هایی که اونجا انجام میشه برای اینه. وقتی کشور کوچولویی مستقل میشه کشور گنده‌تر، برای همین چیزاست، برای اینکه میخوان منابعش رو بدوزن، یه امتیازی رو راحت‌تر، یه چیزی رو راحت‌تر بتونن اونجا ببرن. به هر حال کانال پاناما رو ساختن. کارتر $1 کانال پاناما رو پس فروخت مثلا به کانادا، به پاناما. ولی پاناما که خودش که نمیتونه اون کانال رو مثلا نگهداری کنه ازش. الان دست شرکت بلک راک هست. دست شرکت بلک راک افتاده بود تا همین چند ماه پیش و بلک راک هم در ضمن یه شرکتی که در چین ثبت شده. اینی که بعضیا فکر میکنن که چین مثلا خودش شخصیت مستقلی داره و چین خودش داره مثلا این کارا رو میکنه. چین سالیان پیش دزدیده شده از مردم چین به وسیله همین کمپانیای بزرگ و کمپانیای بزرگی همون خانواده ها، همون دیپ استیت. به هر حال این هم مسئله‌ای بود که به نظر من جالب بود. عنوان شد که الان حالا همین چند وقت پیش بکنم، نزدیک یه ماه پیش بود که پیت اگزت رفت اصلا با یک کشتی نظامی آمریکایی با این ناو جنگی رفتن اونجا و کانال پاناما رو بس گرفتن برای آمریکا و گفتن که از این به بعد کشتی‌های آمریکایی
قبل از کشتی دیگه بعد از اینجا رد شن و با مثلا حالا بیا قیمت ارزون تر یا مجانی تقریبا بعد رد شن از اینجا. حالا یادم نیست دقیقا چجوری گذشت ولی اینجوری چیز شد. مسئله اینه که این آمریکای مستقل، آمریکایی که واقعا استقلال پیدا کرده از اون بانک ها، جدا کرده خودش رو، این به نفع آزادی بشریت عمل کرده، آمریکای مستقل. ولی آمریکایی که میفته اشغال میشه به وسیله اون بانک ها و اونها به نوعی میتونن بیان دیگه، الان مدرنه، میان سیاستمدارا رو میخرن که برای خودشون کار کنن و اون آمریکایی که میفته دست دیپ استیت خطرناکه. آمریکایی که حمله میکنه به افغانستان، حمله میکنه به عراق، یه عالمه آمریکایی رو به کشتن میده و تریلیون ها دلار بدهی برای مردم آمریکا به وجود میاره. اونجا هم یه عالمه جنایت انجام میشه، یه عالمه آدم کشته میشن و همه اون منطقه به هم میریزه. یعنی این همه پول خرج شده برای اینکه اون منطقه آروم بشه. شما نگاه کنید وضعیت چجوری شد بعد از حمله به عراق و حمله به افغانستان. آیا شما امنیتی دیدین؟ از افغانستان تا عراق تا سوریه همه جای خرابتر و خرابتر و خرابتر شد و این آمریکایی که زیر دست دیپ استیت میفته. حالا امیدوارم که واقعا در بیاد از دست دیپ استیت. و این مسئله دیپ استیت امروز هم یکی از ترند های توییتر بود، خیلی صحبت شد راجع به اتفاقا خود پیت هگست یه سری از ویدیوها راجع به پیت هگست بود که وزیر دفاع یا وزیر رئیس پنتاگون هست. الان هم گفتم قبلا که بوده 1 تریلیون دلار در سال، 1 تریلیون دلار. مثلا بودجه ایران سالی 100 تا 200 میلیارد دلاره. بودجه پنتاگون به تنهایی 1 تریلیون دلاره. این 5 برابر 6 برابر بودجه ایرانه. بودجه کشور بزرگی مثل ایران. مثلا بودجه پاکستان فکر می‌کنم 20 میلیارد دلار در ساله، یا بودجه کشور کوچیک خیلی کمتر از این حرفاست. میخوام متوجه بشین که 1 تریلیون دلار صحبت چقدر پوله. یعنی خودش یه دولته، خود پنتاگون. و مسلما رئیس پنتاگون بنظیر رئیس جمهور توانایی داره، اتوریتی داره که خیلی کارا رو انجام بده، خیلی آدما رو بذاره کنار. برای همینم خیلی دشمن داره، خیلی بهش حمله شد و میگم و اونا البته خیلی محکم وایسادن دیگه. میدونن این داستان قدیمی شده در آمریکا، این داستان دیپ استیت دیگه خسته شدن همه، بالاخره باید یه جای جلوش گرفته بشه. حالا هنوزم یه سری از افرادی که متوجه این مسئله میشن ولی ترامپ هیتر هستن میگن خب نه این ترامپ هم به دست خود. این تو کامنت ها من میبینم مینویسن که اینم خودش داره با اونا کار میکنه. کارهایی که تا الان کرده اینجوری نشون نمیده، شاید هم باشه، نمیدونم. به هر حال این چیزی که تا الان اتفاق افتاده اینجوری برخلاف مسیر بود که قبلا انجام میشده. کارهایی که قبلا انجام میشده داره جلوش گرفته میشه به نظر من. به هر حال این داستان پیت هگست هم جالب بود که ویدیوهای جالب. یه چند تا ویدیوی دیگه اومد بیرون که یکیشو من انتخاب کردم براتون میذارم که اینو با هم دیگه بشنم. 1 دقیقه است، اینو با هم دیگه بشنویم. یه بخشی از یه داکیومنتری که نمیدونم کجا ساخته شده ولی این 1 دقیقه رو بریده بودن گذاشته بودن توی توییتر که من اینو براتون آماده کردم. اینو با هم دیگه میبینیم و بعد برمیگردیم ادامه میدیم. Remember John F. Kennedy Jr.? He was declared the front-runner for the New York Senate seat back in 1999. Days later, his plane crashed into the Atlantic Ocean, and his rival, Hillary Clinton, was elected senator. Mary Mahoney was a Clinton White House intern. She knew enough of the inner workings of Bill's sexual advancements to be a star witness during the Clinton impeachment. ببینید اینجا راجع به جان اف کندی جونیور، یعنی پسر جان اف کندی که اسم اون هم جان بود، راجع به اون صحبت شد که اون قرار بود بشه فرماندار نیویورک و یه دفعه هواپیماش سقوط کرد و کشته شد. ولی جای اون همین خانم هیلاری کلینتون که از خانواده فاسد به شدت فاسد کلینتون هست که این اومد جاشو گرفت، جای جان اف کندی پسر رو گرفت در حقیقت. و اون کسانی هم که از اسرار فساد کلینتون ها خبر داشتن دونه دونه یا خودکشی کردن، خودکشی شدن،
یا کشته شدن. یعنی میخوام بهتون بگم که این کارهایی که آخوندا میکنن فکر نکنین که فکر ایناست. اینا برنامه‌اش از همینجا، از همین دیپ استیت داره میاد. این کارا رو اینا میکنن، خود آمریکاش هم میکنن. یعنی حتی قوانین آمریکا رو هم یه جوری دور میزنن، یه جوری میرن تمام پلیسا اون به اصطلاح بازجوها رو خریداری میکنن و مسیر اصلا تحقیقات رو هم با عوض میکنن. اگه یه دفعه یه کسی هم پیدا بشه که بخواد تحقیقات رو جدی بگیره و جلو ببره، اونم یه دفعه اتفاقی برای یکی از اعضای خانواده‌اش میفته و تحقیقات به جایی نمیرسه. بعد از بالا این جلوی این فساد رو از بالا باید گرفت. چون وقتی رئیس جمهور رو دارن برای خودشون، وقتی کسی مثل اوباما رئیس جمهور، خب این تحقیقات هم به جایی نمیرسه. ولی وقتی کسی مثل ترامپ رئیس جمهور است، قاعدتاً بعد این تحقیقات به نتیجه برسه. حالا به اونم میرسیم. قبل از این که چون الان یه نارضایتی هم هست از مثلا خانم پنباندی که خب آقا این چی شد، این لیست اپستین که قرار بود منتشر بشه چرا منتشر نشده؟ خیلی الان تحت فشار هست خانم پنباندی که رئیس به اصطلاح دادستان کل آمریکاست و آقای کشپتال که رئیس FBI هست که همه فکر میکنن که به سرعت اینا میرن قضیه اپستین و همه مدارکشو منتشر میکنن. حالا اینکه چه سنگی جلوی راه اینا انداخته شده یا اینکه چرا اینا منتشر نکردن مسئله است و خیلی داره الان اعتراض میشه به این مسئله که چرا اینا منتشر نکردن. اما اون با ویدیوی خیلی مهمی که براتون آماده کرده بودم بذارم راجع به مصاحبه آقای تاکر کارلسون با این آقای کورت ولدون هست. آقای کورت ولدون قبلا بذارین الان بیاد تصویر خودش. قبلا ایشون قبلا نماینده مجلس آمریکا بود. حالا یه چون میگه به وزارت میفته به تاکر کارلسون. این آقای کورت ولدون که تصویرش الان می‌بینید ایشون نماینده مجلس آمریکا بوده و در یکی از کمیسیون‌های امنیتی بوده و به خاطر همین با ماموران CIA و ماموران امنیتی ارتش مثل اطلاعات ارتش مثلا در ارتباط بوده و اونجا متوجه میشه که آقای اسامه بن لادن در ایران هست، نه در افغانستان، نه در پاکستان. این زمانیه که سال 2004-2005 هست که آمریکا وارد جنگ شد با افغانستان و داره سرباز آمریکایی میفرسته به افغانستان و اونجا این سربازها معلوم میشه همونایی که دونالد ترامپ داشت باشون دیدار میکرد. یعنی میخوام بگم اون دیدار ترامپ هم معنیدار بود، ربط داره به این افشاگری که انجام شد. افشاگری خیلی مهمی بود و رسانه ها گفتم نه ایران اینترنشنال، نه شبکه خوب من و تو، نه کوچه پوچه، اینا هیچ کس به این موضوع نپرداخته، حداقل تا اونجایی که من خبر دارم. اینو با هم بشنویم صحبت‌های آقای کورت ولدون. Mr. Chairman, we've heard similar reports. We can either confirm or deny them. I was in shock. We're sending kids to die in Afghanistan, and we can't confirm or deny whether or not bin Laden's in Ladiz? 3 months go by. I'm still supporting the president. My intel team comes back to me and say, Kurt, he's being treated at a military hospital outside of Tehran. I go back to the classified briefing and I ask the question in front of the full committee. And the answer from the CIA is, Mr. Chairman, we've heard similar reports. We can either confirm or deny that bin Laden is being treated at a military hospital outside of Tehran while we're sending kids to die in Afghanistan. I said, this is outrageous. And then Tucker. I get a call from Jack Murtha, the most respected Democrat in the House. خب ببین این اخباری میرسه که آقا این بن لادن بیرون تهران توی بیمارستان دولتی داره مداوا میشه، توی بیمارستان ارتشی داره مداوا میشه و بیرون تهرانه. بعد به CIA میگن حالا این دیدارهای به اصطلاح
این سوالاتی که نماینده های این کمیسیون ها دارن میگن که اینا کلاسیفاید و محرمانه است، نمیشه که عمومی باشه، چون معمولا این هیرینگ ها عمومی برگزار میشه، ولی این یه سریا که مثلا امنیتیه اینا پشت درهای بسته انجام میشه و محرمانه است و اونجا اون مأمور CIA میگه که ما نمیتونیم تایید کنیم، نمیتونیم رد کنیم. میگه ما داریم من بچه‌هامون رو میفرستیم افغانستان، دارن کشته میشن، شلپل برمیگردن از افغانستان. خب اگه تهرانه باید بریم تهران بگیریمش دیگه، بریم همونجا از بین ببریمش، کاری نداشت برای ارتش آمریکا. ولی خب اصلا مطرح هم نشد. یعنی در دوران بوش جمهوری خواه، یادتون باشه من همیشه میگفتم که بین جمهوری خواه و دموکرات فرقی نیست، بیا اینم سندش. در زمان بوش جمهوری خواه هم موقعی که میرفتن با جمهوری اسلامی تو عراق دست میدادن، اسامه بن لادن هم ایران میومده میرفته و آمریکایی‌ها میدونستن. حالا در ادامه میگه که یه چیز خیلی جالب میگه که مثلا یه شخصی رو نام میبره که این سوئدیه و میگه که این اومد پیش من که جزء تو ارتش آمریکا کار میکرده ولی خب جدا شده بود از ارتش. میگه که این اومد پیش من گفتش که ببین کمک کن که من برم تهران، چون 25 میلیون دلار هم جایزه کشتن اسامه بن لادن جایزه گذاشته بودن مثلا. گفت من میخوام برم تهران اینو میکشمش، یا مثلا اینو من میگیرمش اونجا دستگیرش میکنم، من میتونم پیداش کنم تو تهران. و وقتی که میره کارش انجام خلاصه نمیذارن بشه، نه نمیذارن اون بره، نه اینکه اصلا اجازه میدن این خبرش بیاد تو رسانه ها. و حالا بعد از 15-16 سال، بعد از تقریبا 20 سال این خبر داره میاد تو رسانه، به نظر من معنی دار هست. و اینی که ترامپ هم با همون جانبازان جنگ افغانستان دیدار کرد، به نظر من معنی داره اینا. و این هم خلاصه مطرح شد اونجا. و به عنوان آخرین خبر که براتون دارم راجع به صحبت‌های این آقای فیلین هست. بله، آقای جنرال فیلین، ایشون هم رئیس اطلاعات ارتش آمریکا شده بوده آخرین بار، یعنی فکر کنم یکی از آخرین رئیس‌های اطلاعات ارتش بوده. و ایشون یه صحبت خیلی جالبی می‌کنه، یه برنامه تلویزیونی مثل که میسازه یا پادکست درست میکنه که حالا یه تیکش الان اومده توی توییتر، من گذاشتم براتون. اینجا صحبت از گم شدن 300 تا 350 هزار کودک در آمریکاست که میگه هیچ جای دنیا به اندازه آمریکا بچه توش گم نمیشه. و اینها باز ربط داره به اینکه یه کثافتکاری زیر پرده است. باید اون فایلای اپستین و اون مسئله اون دیدی هم PDD که بود که یه سری گفتن که اونم مثل اپستین یه سری مهمونیایی میگرفته و اینا زیر نظر CIA انجام میشده، فیلم ضبط میکردن. در حقیقت میخواستن یه آتویی داشته باشن از تمام سیاستمداران، نه فقط سیاستمداران. مثلا جزیره اپستین نوه ملکه انگلستان هم یکی از همین پسرای چارلز هم مثل که اونجا رفت آمد داشته و از اونم فیلمی چیزی وجود داره. و خیلی از سیاستمداران بزرگ و معروف دنیا، خیلی آدمای مهم، چه تاجرای خیلی معروف چه سیاستمدارای معروف، اونجا در حقیقت یه آتویی مثل اون فیلمایی هستش که وزارت اطلاعات هر از گاهی منتشر میکنه از باج و ناقبازی و اینجور چیزا، که یه چیزی شبیه اون. میخوام بگم الگوش همون الگوه. و اینجا آقای فیلین اینو بهش اشاره کرد که به نظر من جالبه که این صحبته داره انجام میشه الان در آمریکا. و امیدوارم به هر حال کسانی که قبلا با آقای فیلین کار میکردن بیان یه خورده بیشتر و توی رسانه هم رفت آمد دارن، بیان یه خورده بگن که داستان چیه، آقای فیلین اصلا چرا رفت کنار، چرا برکنار شد. و البته مطلب بسیار بسیار مهمی که اصلا تو تیتر برنامه هست و داشت از قلم میافتاد راجع به نتیجه مذاکرات هست. و برمیگردیم به این صحبت‌های آقای عراقچی، یعنی این نامه‌ای که در صفحه توییتر آقای عراقچی منتشر شد. آقای عباس عراقچی یا سید عباس عراقچی قرار بود به یک دیداری در
یکی از همین تینک تانک ها به اسم کارنگی فاندیشن قرار بود بیاد ایشون صحبت کنه، سخنرانی کنه که کنسل شد. حالا یا از جانب آمریکا جلوشو گرفتن یا صلاح ننوسی به اونجا صحبت کنه و اومد این متن رو در صفحه توییترش، یعنی چیزی که قرار بود بیاد اونجا صحبت کنه در 3 صفحه که مسلما سخنرانی‌ها طولانی‌تر از این 3 صفحه است، در این 3 صفحه منتشر کرد. حالا در اون 2 صفحه اولش که مقداری یک راجع به اینکه نمیدونم برنامه هسته‌ای ایران صلح‌آمیز هست و از این شعارهای سابق، البته خیلی رسمی‌تر و محترمانه‌تر، خیلی از ترامپ خیلی محترمانه یاد میکنه و خلاصه صحبت میکنه. یعنی میخوام بگم که جنس این صحبت ها فرق داره با صحبت های قبلی. و اون صفحه آخری، صفحه سومش مهم هستش که میگه که یک فرصت، میگه 1 تریلیون دلار فرصت اقتصادی هست در ایران برای آمریکا، نمیگه برای اروپا، چون با اروپا که رابطه دارن، با چین و روسیه هم که رابطه دارن، ولی میگه برای آمریکا 1 تریلیون دلار فرصت اقتصادی هست. و عرضم به خدمتتون که مهمترین قسمتش هم شاید این باشه که گفتش که ما حدود 19 تا راکتور اتمی دیگه میخوایم تو ایران بسازیم که اینا رو آمریکایی‌ها میتونیم از آمریکایی‌ها بگیریم. آمریکا هم الان صنعت، مثلا دلشون هم برای آمریکایی‌ها سوخته، صنعت هسته‌ایش خوابیده، ما میتونیم ازشون کمک بگیریم برای ساختن این 19 تا راکتور. یعنی در حقیقت تمام مراکز هسته‌ای هم به جای که دست روسا باشه میدیم دست خود آمریکایی‌ها. آمریکایی‌ها بیان پلنتاشون، نیروگاه‌های هسته‌ای رو تو ایران بسازن، پولش هم ما میدیم، خودشون هم به اصطلاح مدیریتش بکنن و نیروهای، یعنی زیر نظر خودشون، فعالیت هسته ایران میاد زیر نظر خود آمریکایی‌ها. کی بعدش میاد؟ و خلاصه این به نظر من خیلی مسئله مهمی است. و راجع به اینکه فرصت اقتصادی در ایران هست، ببینید فکر کنم تو برنامه قبلی هم گفتم، مارکت ایران یا بازار ایران اصلا کمتر از بازار آمریکا نیست. ببینید الان آمریکا میاد تعرفه میذاره روی دنیا، همه دنیا رو به زانو در آورده اقتصادش، به خاطر اینکه یه بازار مصرفی گردن کلفت داره. بازار مصرفی ایران هم پتانسیلش میتونم بگم حتی بالاتر از بازار مصرفی آمریکاست، برای اینکه ایران الان 90 میلیون جمعیت داره، درسته درآمد مردم هم کمه، ولی شما ایران 90 میلیونی نگاه نکن، پاکستان 100 خورده میلیونی و افغانستان 40-50 میلیونی و تمام این کشورهای به اصطلاح آسیای میانه مثل قزاقستان، تاجیکستان، ترکمنستان و بقیه، حتی آذربایجان، ارمنستان، اینا رو هم اضافه کن به این مارکت، به این بازار. عراق و حتی کشورهای جنوب خلیج فارس، اینا همه توی همین مارکت هستن. یعنی مثلا فرض کنید شما در دبی بعد مواد غذایی تو وارد کنی، بعد مثل تو دبی که گندم نمیکارن که، یا در قطر، یا میوه ها رو بعد از ایران وارد کنن، بعد یه جای دیگه وارد کنن، حتی کارگرشون هم بعد وارد کنن. کارگرایی که ساختمون میسازن اونجا مردم بومی امارات متحده یا قطر نیستن که اینا رو از پاکستان و هند دارن، از پاکستان و هند بیشتر وارد میکنن. اما ایران قضیهش فرق داره، ایران یه جور دیگه است. و در ضمن چیزی که در مثلا صحبت شد که این یکی از کارخونه هایی که داره به آمریکا منتقل میشه برمیگرده به آمریکا، کارخونه های خودروسازیه. گفت 11 تا کارخونه بزرگ خودروسازی دیگه قراره در همین 1-2 سال آینده در آمریکا ساخته بشه. و در ضمن اینا به نظر من میتونن بیان در ایران هم این کارخونه ها رو بسازن. یعنی کارخونه های فعلی خودروسازی ایران هم به جای اینکه پراید و نمیدونم وانت زامیاد و اینجور چیزا از این پیژو پارس و پیژوی مثلا 30-40 سال پیش رو تولید بکنن، همون دستگاه میتونن بیان ماشینای آمریکایی جی ام و فورد تولید بکنن یا شوی تولید بکنن. و به علاوه اینکه هم به غیر از اینکه خیلی بهتر از ماشین تولیدات فعلی کارخانجات خودروسازی ایران هست،
و میتونه تکنولوژیش هم به روز بشه به کمک آمریکایی ها و در ضمن بازار مصرفیش هم، یعنی مردم این منطقه خیلی راغب‌ترن که به جای دنا و این خودروهای آتش‌خالایی که جمهوری اسلامی درست میکنه بیان یه ماشین با تکنولوژی بالاتر، چه بسا که بشه حتی ماشین ایرانی وقتی که این تکنولوژی اومد تو ایران و مهندسای ایرانی به جای اینکه فرار کنن از ایران برن بتونن تو خود ایران کار بکنن، خب یه ماشین ایرانی هم ساخته میشه، خودرو ایرانی هم ساخته میشه با کیفیت خوب مثل کره‌ای‌ها. یعنی میخوام بگم که این اتفاق خیلی خیلی مثبت خوبی هست. به نظر من حدس من اینه که این نامه‌ای که عراقچی منتشر کرد روی صفحه توییترش و به انگلیسی هم هست، جالبه که ترجمه فارسی هم حالا وزیر خارجه ایرانه همین نامه رو به فارسی منتشر نکرده. دلیلی داره دیگه حتما، برای اینکه واکنش از رسانه‌های داخلی فعلا نگیرن. به نظر من این در حقیقت نتیجه مذاکراته، یعنی مذاکرات انجام شده، قرار این اتفاقا بیفته و سر این به توافق رسیدن. حالا این وسط یه ولایت فقیه و یه سری از این ارزشی ها هستن که صدرای این داستان قراره بشن مثلا، و من فکر میکنم که ولایت فقیه هم دیگه عمر خودشو کرده و احتمال داره که در هفته‌های آینده ما خبر مرگ ولایت فقیه هم بشنویم. احتمال داره یا اینکه بعید می‌دونم البته خیلی عاقلانه بیاد از قدرت کناره گیری کنه، یا اینکه یه سخنرانی بکنه بگه من دیگه رفتم و از این حرفا. ولی فکر می‌کنم که کلاً بحثات حکومت مذهبی بعد از این مذاکرات از ایران برشیده میشه. فکر می‌کنم که اینجوری بشه، ببینیم چی میشه. ولی این نامه عراقچی خیلی مهم بود، خواستم اینم فقط اضافه کرده باشم و سپاسگزار از توجهتون. تا دیداری بعد، بدرود.